سلام و درود، حالتون چطوره؟ توی جلسه قبل ما ابروها رو با هم دیگه آماده کردیم و توی این جلسه یک برنامه خوب برای دهن داریم. بریم و با هم دیگه انجامش بدیم. برای دهن من اول میرم یک سویش لایر میسازم. خب یک ریگ ترکیبی در واقع میخوام انجام بدم. قبلش اینو در جریان باشید، من توی جلسه قبل بهتون قول دادم که با استفاده از بون این کار رو انجام بدم، ولی الان تصمیمم عوض شد. یعنی هم بون میخوام باشه، هم میخوام سویچ باشه، یه چیز ترکیبی باحالتر. بذارید پیشرفته تر کنیم کار دیگه. اسمشو میذاریم که همون ماوت باشه، ماوت و اینو بندازم داخلش. و خب طبیعتا این ماوت قراره که بایند بشه به این، تمام شد، به این قسمت استخون اصلی ما. استخون اصلی که نه، استخون بدن. و عرض به حضورتون کنم که الان میریم حالتهای مختلف دهن رو بازسازی میکنیم با هم دیگه، کاری باحال انجام بدیم. من ازش یه دوپلیکیت اول میگیرم، اسمشو میذارم انگری. زیادم حالتهای مختلف اضافی نمیسازم، چون من چیزی که توی انیمیشنم فعلا میخوام به کارم میاد، چون ما قرار نیست حتما این ریگو یه جوری استفاده کنم برای تمام انیمیشن های مختلف. میام اینجا، خب حالت انگریش مثلا اینه دیگه. خب قبل از هر چیزی فکر میکنم اینو من فلیپش کنم، نه اینوری نه اینوری. خب یه مقدار کار رو راه بندازه خودش. بعد بیام اینجا لایه‌شو خاموش کنم و جاشو درست کنم دیگه، جای هر چیزی رو. به همین سادگی. پوینت های اضافه‌ای وجود داره که به نظر من زیادم واجب نیست حضورشون. و خب الان اینجا بهتر شد اوضاع. شما میتونید از اول طراحی کنید، هیچ محدودیتی وجود نداره. من دیگه یه مقدار الان گیر دادم به اینی که بشینم و دوباره اینو بازسازی کنم. چه کار اشتباهی کردم، این پوینتاشم پاک کردم، الان به کارم میومد. خب این رو از اینجا درست میکنم، این رو هم اینجا درست میکنم. یک دهن نچندان خوشگلی واسش رسم میکنم. اینم از این دیگه. شما به بزرگی خودتون ببخشید، من چون قرار این جلسه یه مقدار طولانی بشه زیاد نمیخوام حالا بشینم تمرکز آنچنانی کنم و اینو مرتبش کنم. خب همین حدم خوبه. اینم به خاطر دل شما. خب من این رو انتخاب میکنم و از ویندو استایل رو میارم. رنگ فیلش سفید، رنگ استروکش اوکی اینه و فکر میکنم 6 باشه بهتره. بوث رو میزنم و کرییت شیپ رو میزنم، بررسی میکنم ببینم که اوکی هست. چرا احساس میکنم که استروک نگرفته و استروک هم باید میگرفت. بذارید من این لایر رو خاموش کنم مطمئن شم ببینم. بله استروک نگرفته. این از ویژگی های عجیب غریب این قسمته. نمیدونم چرا استروک نمیگیره. من روی کدوم لایم؟ روی این لایم و باید استروک بگیره. یک بار دیگه من این رو میزنم روی مثلا 5. حالا یک بار دیگه میزنم، حالا گرفت. به هر دلیلی حالا یه باگایی وجود داره دیگه که اول نگرفت بعد میگیره. خب مشکلی نداره. ببینید البته من این رو بهتون بگم، این کیفیتش که میاد پایین دوستان یه موقعی توی نرم افزاری شما امکان داره پیش بیاد. ببینید چقدر افتضاحه. اگر من برم روی لایه خودش درسته این کیفیتش پایین نیست، این فقط برای اینه که یک مقدار سرعت نرم افزار بره بالا. خب اصلا نگران نباشید. وقتی که روی خود اون لایه نیستین بی کیفیت نشونش میده. در نهایت و رندر نهایی این بی کیفیت نیست. این سوالی هم بود که من دیده بودم خیلی پرسیده بودن. این دهن اوکی آقا. من این دهن رو انتخابش کنم، ببرمش بذارمش اینجا. خب یه دهن خشمگین عصبانی. این رو دوباره روشن کنم از همین دهن خشمگین ببینیم آیا نیازه. خب من از اونجایی که نمیخوام بخنده فقط، حالا یه انگری بودن دیگه هم این شکلی براش میکشم و کارو جمع میکنم. خب پس اینجا من میام یک دوپلیکیت میگیرم، خب و انگری 2 میزنم اسمشو. توی انگری 2 میام اینجا
اینو نیاز ندارم، ترجیح میدم از اول طراحیش کنم. خب میام اینجا و این انگری دو رو اینو میکشم براش. بذارید ببینید سر این جاهایی که وصل میشن به هم دیگه یه پوینت بذارید جای دوری نمیره، خیلی هم خوبه. اینو وصل میکنم، اینو وصل میکنم و در نهایت هم میام اینجا. ببینید اینجا بچه یک مقدار اگر میبینید یه دونه پوینت کفایت میکنه، توی این تیکه ها یکی دو تا پوینت اضافه بکشید، موقع رنگامیزی به مشکل بر نمیخورید اینجوری. حالا میریم چیزایی که کشیدیم رو درست کنیم، جای پوینت ها رو همه رو من یکم مرتبش کنم اول. خب ما میخوایم یک ریگ عادی اول بسازیم، یه مثل سویچ، از سویچ ها برای ریگ استفاده کنیم و بعدش بریم اون سبکی که مد نظر من هست رو پیاده سازی کنیم که ترکیب سویچ ها و بن هاست و خیلی میتونه توی یه سری جاها کمکتون کنه. بعضی موقع من خودم واقعیتش اصلا با ری کردن دهن، چشم، اون چیزا از طریق بن ها زیاد حال نمیکنم، چون واقعیتش توی انیمیت کردن یه مقدار اذیت میکنن. ولی خب دیگه بعد همه چی رو یاد گرفت، چون بعضی موقع اون فقط به کار میاد. خب این اسم میکنم الان اوکیه. در کل میام که رنگ اصلی رو اول بزنم بهش. خب من میگم که آقا رنگ این باشه، استروکش هم همین 5 که من اونجا در نظر گرفته بودم، اینجا هم بهش اون 5 رو بده، کرییت شیپ رو بزن. خب این استروک رو کشید، دهنم کشید، برخلاف اون اذیتایی که دفعه قبل کرد. خب اینجا هم بچه‌ها من قبلا هم بهتون گفتم نزنید که فیل خالی باشه، درسته فیل نداره بالاش، ولی بوت رو بزنید و بعدش هاید کنید این اج ها رو. من کرییت شیپ رو میزنم و احتمالاً درستم هست. بله حالا اینجا هم به همین صورت و فقط فرقش اینه که از رنگ سفید استفاده شده و من کرییت شیپ رو میزنم. روشن میکنم، هر دو تا لبه رو برای خودم هاید میکنم، این لبه اینجا و اینم این یکی لبه، هر دو تا لبه هاید شد. یک بار چک میکنم و میبینم درسته، همون حالت دهنه. انگری دو رو انتخاب میکنم، میگیرم میارمش روی کاراکترم. شاید دهنش یکم کوچکتر کنم اینجا بهتر باشه، یک مقدار بچرخونم و الان به نظر من همه چیز خوبه. فقط شما اگه انجام میدید یه مقدار شما مرتب تر کار کنید. من چون جهت آموزشه بخوام یه کاراکتر رو اینقدر وقت بذارم و مرتبش کنم، تایم میکشه به 1-2 ساعت و 3 ساعت هر قسمت و اینجوری فضای اضافی زیاد داریم. ما میخوایم اصل محتوا رو آموزش بدیم. گزینه بعدی که وجود داره، ما 3 تا دهن کشیدیم، درسته؟ یک دهن دیگه اینجوری وجود داره، بذارید ببینم این. خب و بذارید ببینمش، این وجود داره و اینم وجود داره. من یک بار چک کنم. خب آها، من تصمیمم اینه الان، خب که این دهن رو خب توی این قسمت، توی یه ریگی یک بن بهش اضافه کنم و این دهن رو از این حالت تبدیل کنم مثلا به این یکی حالت خندان. الان عصبانیه، خندانش کنم به همین سادگی و بذارید چکش کنم. بذارید به جای خندان بودن ببندم این دهنه رو، چون باز و بسته بشه خیلی بهتره، چون اصلا حالت خندان اصلا به کارمون نمیاد، چون استفاده کنیم توی کارمون. من برای این کار خب یک اول بذارید این رو ببندم، ویندو استایل بسته بشه و من این رو که انتخاب میکنم، ببینید حالتهای مختلف، این رو که انتخاب میکنم میخوام تبدیلش کنم به اون چیزی که مد نظرم هست. خب این رو بذارید تصمیم بگیریم که چه اقدامی براش انجام بدیم. خب بیاین این کار رو انجام بدیم. اول یک بن براش میسازم من. خب قبل از هر چیزی وقتی میخواید یک بن جدید بسازید، برای اکشن ها نیا کنید همین الان این رو حالت انتخابه، یک کلیک کنید بیرون که چیزی رو حالت انتخاب نباشه. حالا من یک کلیک و درگ میکنم. زیادم سعی کنید بزرگ نسازید، چون برای کارهای حرفه‌ای اینجا امکان داره 30-40 تا اکشن مختلف برای کارهای مختلف بسازید و اینجا دردسر براتون ایجاد بشه. اگر بزرگ بسازید دیگه جا نیست و هر کاراکتر مثلا 20 متر رو برین اونورتر بسازید و این زیاد جالب نمیشه. خب من اینو که کشیدمش، اسمشو میذارم برای انگری 2 دیگه، انگری 2
open and یا بذارید and رو اینجوری بذارم که فضای حسی نشه close و همین angry 2 بذارید mouth. خب اینشو بنویسید. خب خالی از لطف نیست، یک کمکی به شما میکنه. بعدش روی این حالت من میرم انگلش رو روشن میکنم و تو این حالت انگل من میذارمش از 0. خب بذارید این رو بکنم -90، این وری باشه بهتره، این ور بشه 0. خب از 0 تا -90. خب یعنی از اینجا ببرم پایین این اتفاق رخ میده. بریم با هم دیگه درستش کنیم. حالا من اینو که اضافه کردم اسمش هم که گذاشتم، اینجا میام سراغ ویندو اکشن ها رو خب طبیعتا میارم. این اکشن ها این شکلی که میخوام میشن. چرا اومدم اینجا؟ یک اکشن میسازم بعد اسمش با اون یکی باشه، همینجور که میبینید درسته پس همه چیز و اوکی رو میزنم. حالا میام سراغ انگری 2 خودم و میام توی فریم 24 خب و من توی فریم 24 تصمیم میگیرم که این حالت انگری من یک مقدار دهنش جمع بشه. چطوری؟ میام به سادگی، خب چون میخوام دهنش جمع بشه بازو بسته شه، من میام شروع میکنم به انجام دادن این کار. این کار رو سعی میکنم خیلی مرتب انجام بدم. یک مقدار از اینجایی که پوینت ها زیادن این داستان و دردسر رو داریم که یک مقدار به هم ریختگی اولیه داریم تا یکم مرتبش کنیم. بذارید من زوم کنم. خب اینجا توی جاهایی که مثلا یکم شلوغه امکان داره سیستمتون یکم اذیت کنه. این طبیعیه چون داره هر کدوم از حرکات شما رو ضبط میکنه سیستم، برای اینی که بخواد توی کار خب اکشن هاتون رو ضبط کنه. خب من اینو یکم جمع و جور میکنم. خب بذارید مرتب بشه همه چیز. اینجا اینجوری بشه، اینجا اینجوری. ببخشید. خب اینجا مرتب یکم بیاد بیرون، شما جمشی بری اینجا رو جمع کنیم، یک مقدار بیاریم پایین تر. خب الان ببینم چطور شد. تا جای ممکن اینا رو جمع کنیم و مرتبشون کنیم. ببینید یه سری جاها اینجوری بشه بهتر. خب اگر شما دچار دردسر میشید تو این چیزا بدونید طبیعیه. یعنی وقتی میخواید یه کار حرفه‌ای و تمیز انجام بدید اصلا این مسئله اینی که فکر کنید راحته و این چیزا رو نداریم. ما هیچ چیز راحتی توی هیچ کاری نداریم. وقتی بحث هنری به وجود میاد اصلا کار راحت نداریم. کار هنری یکم دردسر داره، وقت زیاد میطلبه و خب من الان یک لحظه میخوام چکش کنم. الان یک مقدار اینجا خمیدگی داره. خب من چون وقت ویدیو نمیخوام بگیرم اینو نمیام دیگه کاملا. شما اینا رو به ترتیب بشینید وقت بذارید. 1 ساعت و نیم برای همین یه ذره وقت بذارید. من الان میام اینجا میخوام بازش کنم. میام توی فریم 12. خب توی فریم 12 رو چک میکنم. ببینم اینجا خیلی شلخته شد. اینجا خیلی به هم ریختگی داریم. خب ببینید اینا رو سعی میکنیم به هم ریختگی ها رو جبران کنیم. ببینید من تصمیم میگیرم که توی فریم 12 این شلختگی ها یک مقدار بهتر بشه. این کار رو برای همه فریم هامون باید انجام بدیم دوستان. نگاه کنید
من یک مقدار اینو مرتب ترش کنم و همزمان که دارم مرتب میکنم یکم جمعش هم میکنم. ببینید قرار نیست باز باشه زیاد چون داریم بسته میکشه دیگه دهن. خب و این کار رو بشکنم من یک مقدار و خب آره الان اینجا دوباره میام توی این فریم 18. خب و سعی میکنم یکم مرتب کاری کنم فقط. ببینید اینجا دوباره اینجا یکم باز بشه اب نداره، اینجاها بره داخل دیگه. اینجا توی فریم 18 نزدیک به پایانه، اینجاها رو جمع کنیم. خب این قسمت ها اب نداره بیاد بیرون یک مقدار. بخشید من دستم خورده این حالت. الان این کاری که میکنم اینو میبرم جلوتر و میبندمش. خب و این رو سعی میکنم جمع‌تر کنم تو رو بیارم بیرون که بتونیم این کار رو تمیزتر با هم انجام بدیم. بذارید من اینو بیارم بیرون. نه این بره داخل، یکی بیاد بیرون بهتره به نظرم. این چیزا یک مقدار حوصله میخواد دیگه، یک مقدار باید حوصله به خرج بدیم براش. اینا رو مرتب کنید. من الان یک مقدار فعلا شلخته است. خب واقعیتش من فکر میکنم بیشتر از این وقت بذارم فقط تایم ویدیو رو هدر میدم. خب بذارید یک مقدار دیگه هم من کار کنم روشو. الان داره بهتر میشه کم جاش. ببینید یه مقدار وقت بذارید، یه مقدار حوصله به خرج بدید، زوم کنید، دقیقاً مو به مو همه چیو انجام بدید، اوضاع بهتر میشه. من الان یک مقدار تصمیم نگاه کنید، یک مقدار دهن کاراکتر اینجوری باز و بسته میشه. فقط باید یک مقدار تمرکز کنید، وقت بذارید، حوصله به خرج بدید که اون چیزی که مد نظر هست رو در بیارید. مثلا من اینجا نیاز دارم که این بیاد پایین تر. ببینید اینجا مرتب تر بشه. ببینید به این ترتیب میاد و اینجا هم دیگه ته ماجرا اینه که اینا رو قشنگ و مرتب. ببینید اینجا هر چقدر وقت بذارید مرتب تر میشن اینا. بذارید ببینم این کجاست. ببینید یکم کافی. البته نگاه نکنید اینجا این پوینت حالت شلختگی داره. این پوینت ها چون رو حالت انتخابن شما این کج و کلگی ها رو میبینید. اینجا باز بهتره ولی جا خیلی بیشتر داره که مرتب بشه. من حالا که این کار انجام دادم یک بار یه لحظه بذارید من چک کنم. من این رو ببینم. نکته جالبی که بود من یادم رفته بود اینو بچرخونم. روی حالت بن اصلی باشین این کار انجام میدید و بذارید ببینم. امیدوارم که مشکلی برای من وجود نیاره و بتونم حالا دوباره هم اینجا استفاده کنم. بله میتونم. ببینید این باز و بسته کردن دهن کاراکتر رو اینجا میتونید انجام بدید. این چیزایی که دارم بهتون میگم. فقط قبلش این بون استرنج رو هم حتما خاموش کنید چون اگه به جایی یکم گیر کنه ریگتون رو به هم میزنه. و من نگاه کنید اینجا دهن کاراکتر رو میبندم. الان توی این ویدیو نمیخوام بشینم وقت بذارم این خمیدگیاشو درست کنم. توی ویدیوی بعدی که براتون ضبط میکنم بهتون نشون میدم که مرتب شده و اصلا هیچ مشکلی وجود نداره و خیلی راحته. چون نزدیک نیم ساعت 40 دقیقه باید براش وقت بذارم و خب خیلی الکیه که من بخوام وقت بذارم اینو مرتب کنم و ویدیوشو برای شما همینجوری بذارم و حوصله‌تون رو سر ببرم. این قسمت هم اوکی شد الان. خب شما یه حالت دارین که اینجوری میتونه تکون بخوره دهن کاراکترتون، یه حالت دیگه دارید اینجوری میتونید مدل دهن کلا عوض شه. خب من همین دهنایم که یه مقدار شلخته الان طراحی شده همه رو مرتب میکنم و نسخه مرتب‌تر شده شو توی جلسه بعد با هم دیگه میبینیم و میریم سراغ ادامه کارمون. این یه نوع ریگه که بهش میگن ریگ ترکیبی. الان اگر من این رو بزنم روی حالت انگری خب و این رو تکون بدم چی؟ چه اتفاقی میفته؟ هیچی عملا. ولی اگر بیام روی حالتی که رو حالت ببخشید انگری 2 بود، ببین نوشتم انگری 2 بود خب و حالا بیام بالا و پایین کنم میبینید که دهنم تکون میخوره. اینجوری حالتهای مختلف دهن رو میتونید داشته باشید و هر کدومشون رو جدا براش بون بسازید و اکشن‌های حرفه‌ای و باحال بسازید و هر سبکی که دلتون میخواد اکشن بسازید.
این یه نوع ریگ ترکیبی دهنه که خیلی به کارتون میاد، خیلی به کارتون میاد. من این توی جلسه بعد مرتبش رو بهتون نشون میدم که ببینید چقدر زیبا میشه. برای چشم و کارهای دیگه که قراره انجام بدیم، مثل اینی که از گوشاش یه دفعه دود بزنه بیرون، این چیزا توی جلسه بعد با هم دیگه همین کارا رو انجام میدیم. این ریگ معمولی نیست و این انیمیشن باحال قراره بشه. لایک و سابسکرایب فراموش نشه. خدا نگهدار.